سلام عزیزان، به قسمت سوم این دوره آموزشی خیلی خوش اومدید. تو این دوره آموزشی همونطور که دارین میبینین من دارم بخش داخلی دهن این کاراکتر رو درست میکنم. بدین شکل خیلی راحت، خیلی تمیز، با حالت اسکوپتینگ که داخل حالت اسکوپتینگ یک سری ابزارالات خاصی داره که من قراره بخشی از اون ابزارالات رو به شما یاد بدم. خب این مکعب معروف بلندرمونه، روش کلیک میکنیم و میریم رو حالت مودیفا. از تو حالت مودیفا گزینه ساب دیویژن سورفیس رو کلیک میکنی و واحد مورد نظری که میخوایم رو روش کلیک میکنیم. بدین شکل من مثلا میذارم روی 5 و در آخرم گزینه رو اپلای میکنیم. بدین شکل خیلی هم راحت و تعداد ورتکساش خیلی رفت بالا. حالا میشم چیکار میکنم؟ از بین این پنل بالا میرم سراغ گزینه اسکوپتینگ و وارد حالت اسکوپتینگ میشم. یه ذره من اینو میکشم تا اسماشو بتونم بخونم. حالا از ابزار درا استفاده میکنم و شروع میکنم کشیدن روی جسم. همونطور که میبینید کشیده میشه خیلی تمیز. و اگه روی گزینه X کلیک کنم، همونطور که میبینید بر اساس محور X هر کاری که این ور انجام بدم اون ورم تایید میشه. حالا من برای تمیزکاری میشم چیکار میکنم؟ یه دماغ میکشم. شما میتونید هر چیزی که دوست داشته باشی بکشی برای تمرین. برای مثال تا اینجا به نظر خوبه، یه ذره بالاشو بیشتر بکنم. بدین صورت این هم از دماغ ما. حالا از بین این همه ابزاراتی که اینجا هست من میشینم و تو بخش پنل زردا و ابزار الاستیک دفرم انتخاب میکنم و شروع میکنم به کشیدن جسمم که با زدن دکمه F میتونم شعاع تاثیر جسمم رو بیشتر بکنم بدین صورت و شعاع بیشتری رو تحت تاثیر این ابزار قرار بدم. خب بعدش میتونم سراغ ابزار گراب رو انتخاب میکنم و شروع میکنم به کشیدن. خب همونطور که میبینی این خیلی تعداد ورتکس های کمی داره برای اسکوپتینگ. من میتونم چیکار کنم؟ میرم تو بخش ریمش این بالا، هر چقدر این واحد رو کوچیکتر بکنم خب تعداد ورتکس من خیلی بیشتر میشه. خب این از این. چجوری تاییدش کنم؟ با زدن دکمه کنترل R میتونم تعداد ورتکس هاشو بیشتر. همونجور که میبینید خیلی تعداد ورتکس هاش یا تعداد رأساش بیشتر شده. سپس از ابزار اسپود استفاده میکنن برای نرم کردن دور و برش. خب وقتی که من از این ابزار استفاده میکنم میبینید که خیلی قدرتش زیاده. چیکار میتونم بکنم که قدرتش رو کم بکنم؟ با زدن دکمه شیفت F شما میتونید قدرتش رو کم بکنید یا از ابزار این بالا استفاده کنید. به همین صورت. خب من میشه اینجا نرم میکنم. این نوکش کلا نمیذاره، برای همین مجبور میشین یه بار دیگه ریمش بکنیم به واحدهای کوچیک‌تر. بدین صورت بعدش دکمه کنترل آ رو میزنید تا تایید بشه و بعد نرمش کنیم. بدین صورت اینم از این. بعدش میشینه از ابزار درا شارپ استفاده میکنم تا بتونم یه جور حالت فرو رفتگی درست بکنم. اگه قدرت زیاده خب قدرتش رو کم بکنی. بدین صورت تمیز شد، قشنگ از آب در میاد. بعدش یه سری اصلاحات کوچیک انجام میدم، نرمش میکنم. بدین صورت خیلی هم قشنگ. بعدش دوباره برمیگردم سراغ همون ابزار درام تا یه سری حفره درست کنم. چجوری میتونم درست بکنم؟ با نگه داشتن دکمه کنترل میتونید حفره درست بکنید یا به عبارت فرو رفتگی که میخواین رو درست بکنید. خب حالا من میخوام برای این ناحیه مثلا یک سری کارا انجام بدم. چیکار میتونم کنم؟ میتونم برم این پایین از ابزار ماسک استفاده کنم و اون بخشی که میخوام رو مشخص کنم. مثلا این بخش رو من بهش نیاز دارم، مشخص کنم. بدین چی. خب این سیاه شد. این سیاه شدن یعنی چی؟ برام بهتون نشون بدم.
یکی از ابزارها رو انتخاب میکنم، مثلا اینجا رو دستکاری میکنم، به این منطقه که میرسم اینجا دستکاری نمیشه. چرا؟ چون من مسکش کردم. حالا میخوام برعکس کنم، با زدن دکمه کنترل آ این عمل برعکس میشه و حالا شما میتونید اون بخشی که مشخص کردید و مورد تغییر قرار بدید. بعدش میرم سراغ باکس مکس و با نگه داشتن دکمه کنترل این عمل رو کلا ور میدن از روی جسم. خیلی خوب، ما از بخش ریمش تونستیم مثلا میزان ورتکس های جسممون رو بیشتر کنیم و یه گزینه بهتر داریم به اسم داین تاپا که میتونید تیکش رو فعال بکنی یا اینکه بیاین این پایین تیک داین تاپا رو کلیک کنی و گوشش رو باز بکنی بدین صورت و دیتیلینگش رو بذار روی حالت کانستنت دیتیل. خب حالا من یکی از ابزارهای مورد نظرم رو کلیک میکنم، مثلا این، و میکشم روی جست، میرم رو حالت ادیت مودم. همونطور که میبینیم میزان ورتکس های جسمم خیلی کمتره. چرا؟ چون میزان رزولوشنی که انتخاب کردم پایینه. خب هر چقدر که من این میزان رزولوشن رو بالاتر بکنم، خب میزان جزئیاتی که استفاده میکنم بیشتر میشه. الان برای مثال خیلی بیشتر از قبلی شد ولی نسبت به دور و برش خب خیلی کمتره. خب خلاصه شما میتونید یه همچین چیزی رو برای خودتون درست بکنید، خیلی هم زیبا و قشنگ. خب این کاراکترمونه. من میشینم تیک داین تاپا رو کلیک میکنم بدین صورت و پروندهش رو باز میکنم و دیتیلینگش رو میزنم روی حالت کانستنت دیتیل و رزولوشنش رو زیاد میکنم به همین راحتی. خب میشینم با همون ابزاراتی که یاد گرفتم شروع میکنم به تمیزکاری، صاف کردن، فرو رفتگی و از اینجور چیزا. خب این دومش خیلی باریکه. من میتونم چیکار کنم که از حالت باریکی در بیاد؟ میتونم از این ابزار استفاده کنم و یه جور حالت باد کنکی بهش بده و بادش بکنه، انگار داری پروتز میکنی براش که مثلا جاهای خاصی از بدنش رو باد بکنه. به همین صورت خب میرم سراغ دستش. همونطور که میبینی دستش خب خیلی خرابه و اینا علنا به هم دیگه چسبیدن. چیکار میتونم بکنم؟ میرم رو حالت لیاتم و به واسط رو حالت آبجکت مود یه جعبه میذارم بدین صورت و تیک میرور رو پیدا میکنم یا به عبارتی گزینه میرور رو پیدا میکنم. به همین صورت خب تموم شد و رفت. میام اینجا تو حالت ادیت مود میرم و جفتش رو میکشم به این ور و اون ور به همین راحتی. یه ذره باش ور میرم که ببینم چطور میتونم جای مناسبش رو قرار بدم. بدین صورت این وسط قرار میدم و ازش یه کپی میگیرم. بعد از اینکه کارم تموم شد و اینجا قرار میدم و جایی که لازم حفره باشه رو درست میکنم. خب این هست. اونا رو انتخاب میکنم، با زدن دکمه H مخفیش میکنم. بدن اصلی کاراکترم رو انتخاب میکنم. حواستون باشه بدن اصلی کاراکترتون رو انتخاب کنید. بعدش برین گزینه بولین رو پیدا کنید، کلیک کنید و بعد جسمی که مشخص کرده بودید جاشو بهش اعمال بدین. به همین صورت یه حفره خیلی قشنگ براتون درست میشه. و بعدش یک سری تغییرات و اصلاحاتی که لازمه رو روش انجام میدی و در نتیجه آخر کار میشینید اپلای میکنید گزینه مورد نظرتون رو. خب تموم شد کارم. وارد بخش اسکوپتینگ میشم و همونطور که میبینی این خیلی صافه. تیک داین تاپا رو حتما فعال بکنید و بعد شروع کنید به نرم کردن به همین راحتی.
خیلی خوب، میرم سراغ چشمش رو چیکار کنم؟ حالت ایکس ری رو فعال میکنم به همین صورت و با نگه داشتن دکمه کنترل خب حالت فرو رفتگی ما ایجاد میکنم به همین صورت، به همین راحتی. خب میرم سراغ پوزه یا دماغش و دهنش رو به همین شکل درست میکنم، یه مقدار نرمش میکنم، صافش میکنم و بعد میرم سراغ گوشش. خب همونطور که میبینی گوشش انگار جدا از کلشه و من باید بشم اینو درست کنم و برای اینکه بتونم درستش کنم مجبور میشم که اولش یه ذره خرابکاری انجام بدم و بعد با ابزار اسموت صافش کنم به همین صورتی که میبینی. خب میشینم چشمشو دوباره تغییرات بیشتری اعمال میکنم، یه مقدار فرو رفتگیشو قشنگتر میکنم. برای مثال من میشم از همون ابزار درا استفاده میکنم، گوشهاشو منظم میکنم و از ابزار الاستیک دفرم استفاده میکنم تا خیلی حفره‌اش تمیزتر و قشنگتر دیده بشه. میرم سراغ دماغش خب یه ذره تغییرات کوچیک انجام میدم و اون مثلثی دماغش رو درست میکنم به همین صورت. خب میرم سراغ موهای صورتش، از ابزار اسنیک هوک استفاده میکنم، میگیرم میکشم خیلی راحت خیلی تمیز بیاد چیزی به همین حالت در میاد. خب چند بار تمرین میکنم ببینم چجوری میتونم خیلی شبیش در بیارم و درستش میکنم. خیلی خوب، بعد میشینی از ابزار مسکی که تازه باش یاد گرفتیم و آشنا شدیم میشینی انتخابش میکنیم و روی جسمی که میخوایم مورد تغییر قرار بدیم کلیک میکنی، به همین راحتی جاشو مشخص میکنیم و تغییر لازمه رو فقط روی اون جسم انجام میدیم. و همین راحتی بهش میشینیم اون بخشایی که خراب شده رو درست میکنیم و صافش میکنیم. خب بعد از اینکه کارمون با موی صورتش تموم شد میریم سراغ دماغ و دهنش. اول از همه میشینیم دماغش رو یه ذره برجسته تر میکنیم جاش مشخص تر بشه و همین راحتی. و بعد میریم سراغ دهنش، ببینیم خط دهنش کجاست که از اونجا به بعد دهنش رو درست بکنیم. خب بعد از اینکه جای دهنش رو مشخص کردم میرم رو حالت ادیت مود. از تو حالت ادیت مود سعی میکنم دهنش رو درست بکنم. اینم از این دهنش رو انتخاب کردم. سپس با ابزاراتی که بلدم میچرخونمش یا از تیردی کرسر استفاده میکنم که به نظر من خیلی بهتره. میکشم پایین به این شکل در میاد، خیلی قشنگ خیلی تمیز. خب حالا باید چیکار کنم؟ همونطور که برای انگشت دستش استفاده کردیم باید یه جعبه دیگه درست بکنیم برای درست کردن حفره دهنش.
خب میشم اینجا دوباره بولیان رو برای بدن کاراکتر انتخاب میکنم، حفرهش رو مشخص میکنم بدین شکل، بعدش تیک اپلای رو میزنم یا گزینه تایید رو کلیک میکنم و بعدش میشم اصلاحات لازمه رو روش انجام میدم بدین صورتی که میبینید. و از اونجایی که اگر تیک داین تاپاتون فعال باشه، خب به طور طبیعی اون بخش دهنش که جزئیات خیلی خیلی کمتری داره، اگه تیک داین تاپاتون فعال باشه اون جزئیات اعمال میشه. الان ببینید جزئیات نیست و لزومی نداره شما با زدن دکمه کنترل تی ببینید که چقدر جزئیاتش کمه، یا اینکه از ابزار نایف استفاده کنید برای اضافه کردن جزئیاتش. خیلی راحت گزینه داین تاپات اگه فعال باشه، خب جزئیاتتون اضافه میشه. خب بعد از اینکه دهن کاراکترتون و بخش داخلی دهن کاراکترتون درست کردید، بدون هیچ نگرانی خیلی راحت اون دهن کاراکترتون رو تو حالت ادیت مود ببندید و هر جا که خراب شد، خب شما تو اسکوپتی میتونید سریعا درستش بکنید. برای مثال از ابزار اسمود استفاده کنید و سریع اون منطقه درست میشه به همین راحتی. خیلی خوب، خسته نباشید. ممنون که قسمت سوم این دوره آموزشی رو دیدیم. برای اینکه اسکوپتینگتون بهتر بشه و بتونید سریعتر کار بکنید، سریعتر پروژه ها پیش ببرید، خب لازم داره که تمرین بیشتر تعریف کرده باشید. خب کاری نداری که من دیگه رفتم. خداحافظ.